در این قسمت از برنامه یه وضعیت قرمز به باند معصومه علی نژاد قمی‌کلا که به جون ملت ایران افتادند و گفته هایی که صفحه 1500 تصویر چند روز پیش در سوشال مدیای خودش منتشر کرد و یک سری صحبت ها در مورد معصومه علی نژاد قمی‌کلا کرد خواهم پرداخت. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. 48 ساعت صبر کردم که ببینم آیا شبکه‌های فارسی زبان سعودی که تا همین چند وقت پیش صفحه 1500 براشون مرجع بود و به واسطه صفحه 1500 تصویر رسانه‌های مستقل، رسانه‌های ملی‌گرا، کسانی که تلاش می‌کردن صدای مردم رو انعکاس بدن رو خفه می‌کرد، آیا کاری خواهد کرد یا نه؟ آیا میاد واکنشی نشون بده نسبت به صفحه‌ای که خودش پروموتش کرده یا نه؟ در برنامه‌های گذشته، در ماه‌های گذشته بارها به کرات گفتم که صفحه 1500 پروموت کننده معصومه علی نژاد قمی‌کلا و حامد اسماعیلیون و فرقه جنون و 57 و اینا بود و هنوزم سر حرفم هست. این که آیا در هفته ها یا ماه های گذشته ادمین ها عوض شدن یا اینجور چیزها یا اتفاقات دیگر افتاده، من در جریان نیستم. من یک شهروند ناآگاه هستم، هرچند که در طول برنامه به برخی از موارد خواهم پرداخت. اول اون نوشته صفحه 1500 رو میخونم، کامنت هایی رو در ما بین خوندن میدم، بعد میام تعدادی پرسشی که هست رو مطرح میکنم که این پرسش ها دنبال پاسخ هم نیستم واسش. در این پرسش ها به دنبال این هستم که روشنگری بشه، پرسشگری بشه و خودمون ما شهروندان عادی بدانیم در کجا ایستادیم و به چه کسی، به چه کسانی، به چه صفحه هایی، به چه رسانه هایی باید اعتماد بکنیم و به چه صفحه هایی اعتماد نکنیم. در همین ابتدا بگم آقا صفحه 1500 نه در گذشته، نه الان و نه در آینده برای من صفحه قابل اطمینانی نیست. اینم که نمیدونم از لحظه ای که این نوشته ها رو منتشر کرد برای باند معصومه علی نژاد قمی‌کلا شروع کردن توییت زدن که نمیدونم دست اطلاعات سپاس، این همه چرت و پرته، اینا همه چرنده. اگه دست اطلاعات سپاس، اگر نمیدونم شما خبر داشتید چرا تا قبل از این که این صحبت ها رو بکنه نیومدید بگید؟ اگر که نمیدونم داخل ایران این صفحه داشته مدیریت میشده، خب شما غلط کردید که وقتی میدونید این صفحه داره شما دارید پروموتش میکنید، در رسانه فارسی زبان سعودی دارید نمیدونم بهش مشروعیت میبخشید، داره نمیدونم فلان کار رو میکنه، مردم به واسه این صفحه دارن فیلم و عکس میفرستن، بی خود کردید، با امنیت مردم بازی کردید. به یکی یک این مسائل خواهم پرداخت. این یکی یک خیلی غلیظ گفتم. در ابتدا نوشته صفحه 1500 رو میخونم و بعد کامنت های خودم و سوالاتی که مطرح هست رو بیان خواهم کرد. صفحه 1500 در ایکس خودش و در سوشال مدیا خودش نوشت که خانم علی نژاد، تا امروز راجع به خودت و باندت حرفی نزدیم. چرا حرفی نزدید تا امروز؟ اگر آگاه بودید حرفی نزدید که همدست فرقه جنون و 57 ها بودید، هم صدا با اونها بودید. به این هم در همین الان بذارید اشاره کنم، زمانی که بچه‌های ملی‌گرا نیاز به تریبون داشتن، نیاز به این داشتند که تجمعات، اعتراض‌هایی که ملی‌گرایان برپا می‌کنن حمایت بشه، که مردم آگاه بشن، شما فقط تظاهرات هایی که حامد اسماعیلیون و نمیدونم مسیح علی نژاد پشتش بودن رو فقط پروموت کردید، فقط پوستر اونها رو کار کردید. چرا تا امروز حرفی نزدید؟ اگر چیزی میدونستید نگفتید که خیانت کردید. مثل این میمونه که الان من چند وقت دیگه برگردم بگم که آره من نمیدونم در مورد سعید قاسمی نژاد و امیرحسین اعتمادی میدونستم نگفتم. خب من بیخود کردم میدونستم چیزی نگفتم. تردید نداشته باشید، اگر روزی در مورد هر کسی هر چیزی بدونم که برخلاف منافع ملی باشه حرف خواهم زد، سکوت نخواهم کرد. چرا؟ چون دنبال منفعت شخصی خودم نیستم. معصوم علی نژاد میره در تظاهرات میگه پرچماتون رو بیارید پایین که من دیده بشم، منو ببینید. ما ملی‌گرایان میریم در تظاهرات ها صحبت میکنیم، وقتی قبل از که صحبت کنیم میگه آقا پرچما رو بیارید بالا، اون پرچم است که هویت ماست، اون پرچم است که باید دیده بشه. فرق ملی‌گرایان، پادشاهی خواهان با فرقه جنون و 57 ها اینه در اینه که ما دنبال منیت نیستیم، دنبال دیده شدن خودمون نیستیم، دنبال آینده ایران هستیم. در ادامه می نویسه که چون در حدی نبودید و نیستید که به صفحه‌ای که متعلق به بچه‌های آبانه بهتون بپردازیم، اما حالا دیگه پاتون رو خیلی درازتر از گلیمتون کردید.
این حد و اندازه گلیم رو چجوری مشخص کردید؟ چه اتفاقی افتاده که تصور کردید که باید بیاید صحبت بکنید؟ چرا روشن نمیگید؟ مگر نه اینکه یک متن نوشتید که تکلیف رو مشخص بکنید؟ چرا مشخصا نگفتید که در چه وضعیتی پاره میگه؟ ما الان 2 سال سینه داریم پاره میکنیم. شخص خود من الان چندین و چند ساله دارم داد میزنم، فریاد میزنم. چی شده که الان بعد چرا روشن نمیگید؟ روشن بگید دیگه. اگر قراره حرفی رو با ملت مطرح بکنیم، چیزی رو با ملت بیان بکنیم و بگیم، خب خیلی راحت باید بگیم دیگه، بدون تعارف و بدون سانسور و بدون رو در بایستی. در ادامه میگه که هر بار که به ظاهر برای مردم کاری کردین فقط درد به جا گذاشتین، هیچ وقت صداقت نداشتین و ادعاتون فقط به دروغ بزرگ بود. تو و نوچهات مثل درنده دور مردم حلقه زدید و فقط دنبال بلعیدن قدرت و منفعت خودتون بودید. سهمتون رو از خون و زجر مردم گرفتید و باهاش زندگی حقیرتون رو سرپا کردید. چرا تا الان ساکت بودید؟ چرا تا الان نیومدید کنار من و امثال من بایستید؟ چرا در روزهایی که مردم کف خیابانها بودن، مردم داشتن فریاد میزدن، ما نیاز به حمایت بیشتر یکدیگر داشتیم، نیاز داشتیم همدیگر رو کاور بکنیم، نیاز داشتیم که صدای همدیگر رو بلند بکنیم و در برابر جمهوری اسلامی فرقه جنون 57 یا بیستیم؟ چرا ساکت بودید؟ منفعت و سودی داشتید؟ آیا نمیدونم سری سفره بودید الان سفره رو کشیدن سمت خودشون دارید اینجوری فریاد میزنید؟ نمیدونم الان متوجه شدید که اشتباه کردید، میخواید جبران اشتباه بکنید؟ اگر میخواید جبران اشتباه بکنید این راهش نیست که گنگ صحبت بکنید و طوری ظاهر بشید که گویا فقط میخواید یه ذره چشی بگیرید. ذره چش گرفتن نداریم که، در مورد جون هموطنانمون ذره چش نداریم. خیلی سینه سپر، رک، صریح، واضح، بیا حرفتو بزن. تعارف از این تعارفا نیست. اگر بر این باور هستید که در گذشته اشتباه کردید و الان میخواید جبران بکنید، راهش این نیست. اگر نه فقط اومدید یه ذره چش بگیرید که دوباره برگردید سر سفره، که اون یه بحث دیگه است، به ما ارتباطی نداره. من اصلا نمیدونم که پشت 1500 تصویر کی بوده، کی هست، عوض شدن عوض نشدن نمیدونم. نوچه پوشای مسیح علی نژاد اومدن گفتن نمیدونم دست سعید افکاری. من تا حالا با سعید افکاری صحبت نکردم، خبر ندارم، اما خبر دارم که اون اجاره‌ای های ایران اینترنشنال و اینها چگونه داخل 1500 نقش داشتند که در ادامه خواهم گفت. همونایی که الان میان ایکس میزنن که به ما ربطی نداشته و ما چیزایی، شما بیخود کردی به شما ربطی نداشته. اون زمانی که 1500 داشت صدای ملی گرایان رو سانسور میکرد به خاطر اینکه من و تو رو بزنید و قدرت شهروند خبرنگاری رو دست خودتون بگیرید، هم صدا شدید باهاش، به تخریب شبکه تلویزیون من و تو پرداختید. اون زمان این صحبت ها رو چرا نکردید؟ چرا اون زمان نیومدید بگید 1500 به ما ربطی نداره؟ چرا الان دارید این حرف رو میزنید؟ بعد چرا از زاویه‌ای وارد میشید که به نفع خودتون باشه؟ این همه گندکاری با 1500 کردید شما. این همه اومدن 1500 رو کی بهش مشروعیت بخشید؟ کی عمومیش کرد؟ معصوم علی نژاد قمی کلا، شبکه تلویزیونی فارسی زبان سعودی ایران اینترنشنال، حامد اسماعیلیون و امثالهم. الان چی شده؟ الان که به هر دلیلی به مشکل برخوردید رو همدیگه ایستادید. چرا اون کارهای مشترکی که با یکدیگر کردید رو صحبت نمی‌کنید در موردش؟ به تک تک اینها خواهم پرداختم. در ادامه میگه یک بار با رفقای شیادت دادگاه آبان رو راه انداختید، دروغ گفتید، کلاهبرداری کردید و مادران آبان رو سپر بلاتون کردید تا ما رو مجبور به سکوت کنید. چرا اون زمان سکوت کردید؟ چرا اون زمان خیلی حرفها رو نزدید؟ چرا اون زمان نیامدید کنار ملت بایستید؟ هر کسی هم که میخوای باشی باش، پادشاهی خواه باش، نمیدونم ملیگرا باش، مشروطه خواه باش، هر کی که میخوای باشی. و من نمیدونم، هر کی که میخوای باشی باش، باید به پاسخ بدی که چرا سکوت کردی، چرا الان داری صحبت میکنی، چرا الان که جمهوری اسلامی و فرقه جنون ناامیدی تزریق دارن میکنن و تزریق کردند، چرا الان داری صحبت میکنید؟ در ادامه میگه که به اسم نوید شریفمون سازمان زدی و اسمت رو به همه جا به عنوان مؤسس گذاشتی. خانواده افکاری بعد از 1 سال ازت پرسیدن داری با اسم نوید چه کار میکنی؟
امروز و فردا کردی و آخر هم با باندت هرچی لایق خودتون بود رو نثار خانواده‌اش کردین. گفتین این چیزا به شما ربطی نداره، ما خودمون میدونیم چه کار کنیم. تو با فرصت طلبی های غارتگری مانند، جمله رو گم کردم، مانند نینا انصاری دستت رو توی یک کاسه کردی و سازمان زدی. مسائل خصوصی خانواده رو بدون اجازه ضبط و پخش کردی. هم اسم بی ربط و هر مبارزه بی ارزشی رو قاطی حقیقی ترین مبارزات واقعی ترین مردم کردی و هر جا پا گذاشتی همه چیز رو به ابتذال کشوندی. باز ما سکوت کردیم. خب باز بیخود کردید سکوت کردید وقتی این همه جنایت داشت میشد، وقتی این همه سود جویی داشت میشد. زمانی که من داشتم فریاد میزدم، زمانی که من داشتم میگفتم اینها دارن چه کار میکنند، اون گونه به من داشت حمله میشد. چرا سکوت کردید؟ مگه نمیدونستید من دارم راست میگم؟ فقط من نه، صدها نفر دیگه به موازات من داشتن حقیقت رو میگفتند. چرا سکوت کردید؟ چه سودی داشتید؟ باندبازی بوده؟ سهم خواهی بوده؟ چی بوده که سکوت کردید؟ اصلا نمیتونم بفهمم. در ادامه میگه اما تنها چیزی که تمومی نداشت وقاحت شما بود. خود در طی سالها ما اینو گفتیم، چیز جدیدی، اطلاعات جدیدی ندادی. 1500 و حالا کارتون به جای رسیده که این جونورای دور و برت به خاطر چندرغاز پول دزدی سر بچهای داخل ایران داد و بیداد میکنن. منظورشون همین یارو هست که از اضافه کاندوم این اون، کاندومای این اون و اضافه‌اشو کشیدن و جمع کردن و زدن تنگ هم دیگه. این یارو که ساخته شده و چند روز پیش هم به یکی از بازداشتی ها بود، آسیب دیده ها بود، توهین کرده بود و نمیدونم بعد یک سری اراجیف گفت که نمیدونم ما پیغام دادیم که اگر منشور فلان بشه رضا پهلوی رو اعلام. تو کی هستی؟ تو خودت از اضافه کاندوم ملت درست شدی. تو در حدی نیستی این صحبت رو بکنی که اومدی حرفا رو نمیخوام با موضوع پردازم. موضوع اصلی 1500 اصل قضیه اینه. نمیگم اون اهمیت نداره ها، اون بچه‌ها داخل سوشال مدیا بهش پرداختن و اساسی هم پرداختن و تحتوش هم در بردن و همه چیزش مشخصه. من دیگه وارد اون نمیشم. بعد میگه که آقا شما اصلا فکر کردین کی هستین که سلاح ببینین یا نبینین؟ تمام شما رو هم اندازه یه تار موی گندیده مردم ایران، تمام شماها اندازه یه تار موی گندیده مردم ایران ارزش ندارید. حالا وایسادید ساکتشون میکنید. تو خانم علی نژاد معنی خط قرمز داشتن رو نفهمیدی یا نمیفهمی؟ نگاه کن دوست عزیز یا دوستان عزیز، هموطنان، هر کی که هستید، خط قرمز باید ملت باشن. خط قرمز باید مردم باشن. خط قرمز باید کسانی باشن که برای شما فیلم میفرستادن. خط قرمز باید فریادهای ملی گرایانه‌ای باشه که شما نادیدش گرفتید. خط قرمز باید اون زمانی بود که به رسانه‌ای مثل من و تو حمله کردید که بتونید قدرت رو بکشونید، قدرت شهروند خبرنگاری که مهمترین بازوی رسانه‌ای در ایران هست رو بکشونید سمت ایران اینترنشنال. اون زمان خط قرمزاتون کجا بود؟ اون زمان کجا داشتی قدم میزدی؟ الان هم که یه سری اطلاعاتی که اطلاعات سوخته است، تحلیل هم که نیست. داری میگی ما یه سری آگاهی ها داشتیم. خب غلط کردی، آگاهی داشتی صحبت نکردی. اون زمانی که بعد صحبت میکردی چرا همصدایی کردی با فایقه جنون؟ خیلی خوشحال میشم یکی از کسانی که در کمپین 1500 تصویر هست بیاد مهمان برنامه باشه و هم دیگه گفتگو بکنیم. اگر عوض شده برابان، خب بیاد بگید آقا در گذشته این بوده الان ما هستیم. اگر خودتون بودید که بیجا کردید، قشنگ جنایت کردید با این کارتون، جنایت کردید قشنگ. و بعد در بخش پایانی میگه چون کلا دغدغه‌ات ژست و کج نشدن گل روی موهات بوده، نه ایران نه مردم ایران، ولی الان خودت و امثال این ابراهیم زاده هات که دور خودت جمع کردی یک قدم دیگه بردارین، یک بار دیگه به مردم ایران توهین کنین، نه ما بلکه کل ایران از روتون رد میشیم. اصلا مردم اینا رو به چپشون هم حساب نمیکنن. این رو ابراهیم زاده هم گفتم از اضافه کاندومای اینه اون جمع شده. عددی نیست. این کیه؟ باز خوبه من گردن کلفتی میکنم.
میگم کسی نیستید، یه رزومه‌ای دارم، نزدیک 20 سال دارم روزنامه نگاری میکنم، چندین 6 7 جلد کتاب نوشتم، نمیدونم مصاحبه داشتم، فلان داشتم، مشخص از کجا بودم، چی کار کردم، چه کارها. اینا که دیگه رزومه‌ای ندارن که. اینا بجز شیادی و کلاهبرداری و جاکشی کاری دیگه نکردن. جاکشی در حوزه سیاست رو عرض میکنم. اینا جاکش سیاسی هن. اینا پتیارای سیاسی هن. پتیاری سیاسی بودن که شق القمر نیست، که کنار مردم بودن و صدای مردم بودنه، که باز اونم شق القمر نیست، وظیفه انسانی مونه. اینا به دنبال وظیفه انسانی شهروندیش، اینا دنبال پول و جاکشی سیاسی و اینجور چیزان. و در پایان میگه تا بالاخره معنی خط قرمز رو یه جا بفهمین. آره، مردم عروی شما رد میشن تا بالاخره معنی خط قرمز رو یه جا بفهمین. خب نگاه کنین، چند تا نکته رو باید عرض کنم خدمتتون. تا اینجا اون نوشته 1500 بود که باز هم تکرار میکنم 1500 نه در گذشته، نه در امروز و نه در آینده برای من قابل اطمینان نیست. اینم که نمیدونم نوچه های علی نژاد و فرقه جنون و اینها که میگن نمیدونم دست اطلاعات است، اینا همه چرت و پرت. این که نمیدونم نزدیک سالگرد به قتل رسیدن مهسا امینی، اینا همه توهم توته و نمیدونم بازیای این توهمای دایجان ناپلئونیه. اگر اینطوری باشه آقا هیچ وقت نباید هیچی گفت. چرا؟ چون هر یک هفته 10 روز یه جانباخته داریم ما. فقط مهسا امینی نبوده که، نیکا شاکرمی بوده، سارینا بوده، کیان پیرفلک بوده، ایکس بوده، وای بوده، صدها نفر بودن، 1500 نفر در آبان بودن. اگر اینطوری باشه پس هیچ وقت نباید حرفی زد. چرا؟ چون نزدیک سالروز یک جانباخته است. اینا همه توهمه، اینا همه شوخیه. از این خبرا نیست آجی. بیام یکی یکی بپردازم به این قضیه. به باور من صفحه 1500 سرمایه فرقه جنون بوده و حالا به هر دلیلی به تفاهم نرسیدن، دچار مشکل شدن، نمیدونم هر چیزی شده، ما شهروندان ناآگاه هستیم، بی اطلاعیم. الان روبروی یکدیگر ایستادن. چرا؟ تا یک هفته پیش دور هسته علی نژاد، کسایی که نمیدونم در دادگاه آبان، دوست قدیمی و نازنین من امید شمس که برای نمیدونم تصور میکنم هنوزم واسه شادی صدر رو داری کار میکنه. امید جان دیگه چرا اون زمان نیومد این صحبت رو که الان داخل ایکست نوشتی بزنی؟ چرا الان داری این حرفا رو میزنه؟ بعد مردم میدونند که خودت یکی از کسانی بودی که جز برگزار کنندگان دادگاه اون مسخره آبان داخل انگلیس بودی. اینم به مردم میگی یا نمیگی امید جان؟ به هر حال دوستی قدیمی داریم با یکدیگر، دوتامون از ادبیات اومدیم، بچهای شعر و ادبیات هستیم، از نوجوانی یکدیگر رو میشناسیم. خوبی من اینه که تک تک افرادی که امروز مقابلشون ایستادم یه زمانی دوستی دیرینه بودیم، داشتیم و داریم. آدم نیستم دنبال افشاگری باشم، من از افشاگری متنفرم. سرم هم تو شورت کسی نیست، سرم هم تو زندگی کسی نیست. ولی خب وقتی قرار صحبت کنم واقعیت ها رو میگم، حقیقت رو میگم. بخش عظیمی از کسانی که در این 48 ساعت گذشته دارند در مورد 1500 صحبت میکنند کسانی هستند که تو برابند فرقه جنونن. تک تکشون یا دارن پول میگیرن یا استخدام سازمان ها و نهادهای حقوق بشری که یه لیف و یه تنبونن با فرقه جنون و مسیح علی نژاد هستن یه جورایی اونجا. چرا تا قبل از این حمله نبوده به 1500؟ چرا الان بعد روزانه این همه صفحه و این همه کاربر و این همه آدم در مورد مسیح علی نژاد همین صحبت ها رو دارن میکنن؟ چیز جدیدی که نگفته 1500 که همونا رو اومده تکرار کرده. چرا تا قبلش اینا بسیج نمیشدن در حمایت از مسیح علی نژاد؟ پس 1500 یک سرمایه‌ای بوده برای مسیح علی نژاد و حامد اسماعیلیون و فرقه جنون و اینجور چیزها که الان بخشی از سرمایه‌شون از دست دادن، حالا به هر دلیلی که ما خبر نداریم. در ادامه رسانه فارسی زبان سعودی 48 ساعت وایسادم رصد کردم. مگر نه اینکه 24 از 1500 کار میکردی تو، در مورد 1500 صحبت میکردی تو، هست خب فیلم و گزارشاتون دیگه. مگر نه اینکه به 1500 مشروعیت بخشیدید؟ الان چرا یه گزارش در مورد این نوشتش کار نکردید؟ حتی در مخالفت باهاش چی رو خواستید؟ قالی رو
چه زباله بریزید که اون آشغال بره زیر قالی دیده نشه. اگر پروموت میکنید، مشروعیت میبخشید، وقتی هم اینطوری میشه باز بیاد گزارش کار کنید دیگه، بیاد بگید که آقا این اتفاقات افتاده، مگر نه اینکه قرار رسانه بدون تعارف با ملت باشید. اگر الان یک حمله به شاهزاده رضا پهلوی بود که 6 تا بولتن رفته بودید، که مگه نبودین چند ماه پیش داخل کانادا یکی که اصلا معلوم نبود کی بود، یه پرچم دستش گرفت رفت نمیدونم به فرقه جنون و چپا و اینا چی کرد، بعد بولتن زدی تو، گزارش ویژه رفتی تو، اینجور چیزها که نمیدونم اینا آزادی بیان و انعکاس خبر مستقل رو زیر سوال بردن و اینجور چیزها. این هم ارزش خبری داره. 20 سال شغلم اینه، میتونم منم به اندازه شما، نمیگم بیشتر از شما که بیشتر از شما، ولی به اندازه شما که یه تحلیل ارزش خبر رو دار میشناسم دیگه حداقل از تیتر فوری که زدید خبر فوری آرمیتا عباسی بعد از 3 ماه گربش رو بغل کرد، ارزش خبریش که بیشتره. که این نوشته تکراری که 1500 منتشر کرد چرا بهش نپرداختید؟ چرا یکی یکی کسانی که روزنامه نگاران و خبرنویسان مزدور شما هستند با 1500 در ارتباط بودن؟ آقای کاظمی چرا نمیاد الان صحبت بکنه؟ اون ارو شمس کوره‌ای که حالا استخدامتون هستن یا فریلنس هستن که 24 ساعتی 24 صبح تا شب داشتن 1500 رو پروموت میکردن، الان چرا یکی یکی دارن میان بر علیهش مینویسن؟ چی شده؟ پس آگاه هستید که چرا خبر وقتی که آگاه هستید که یک میگی میشه خبردار نباشید که 1500 اومده همچی کاری کرده همچی حرفی زده، چرا واکنش نداشتید؟ چرا مردم چرا نمیدید ازشون بپرسید چرا واکنش ندارید؟ اگر یک حمله به شاهزاده رضا پهلوی بود که الان 6 تا بولتن و تحلیل و فلان و بیسار و اینا آورده بودن و اون زن کامبیز هم آورده بودن که باش مصاحبه کنن برگرده بگه پای میکروفون نباشه. الان چرا پای میکروفونید؟ چرا نمیرید یقه زن کامبیز رو بگیرید که بگید که آقا این قضیه چیه؟ اصلا آقا من هیچ، کامل حق با شما، برید یقه زن کامبیز رو بگیرید بگید صفحه 1500 چی میگه. مگه دنبال روشنگری نیستید؟ مگه دنبال پرسشگری نبودید؟ الان کجایید؟ الان کجا ایستادید؟ یه مش آدمی که نمیدونم از اضافه کاندوم این و اون جمع شدن، اومدید آدمشون کردید، پروموتشون کردید، پول ملت رو نمیدونم ملت پول ریختن به حسابشون، فردا نمیدونم فاکتور در اومد که شورت و کرست و اینا گرفتن و نمیدونم فاکتور در اومد که فلان کردن. و خب یه جا باید پاسخگو باشید دیگه. نمیتونید که همش مردم رو فریب بدید که آقا من ریاکار، من فریبکار، من سیاه‌نما، من اصلا به خاطر نگاه ملی و نگاهی که به سامانه پادشاهی دارم مغرضانه نگاه میکنم به موضوعات. شمایی که غیر مغرض هستید بیاید این قضیه رو برنامه بذارید در موردش. منم نمیخواد دعوت بکنید، خودتون برنامه بذارید، بر اساس استانداردهای خودتون برید جلو. چرا نمی کنید؟ موضوع بعدی این نکته هم بگم در مورد بحث اجاره‌ای های ایران اینترنشنال که گفتم نگاه کنید. ایران اینترنشنال یک سری آدم اجاره‌ای داره که 24 ساعت هم به عنوان روزنامه‌نگار نمیدونم محیط زیست و روزنامه‌نگار حقوق بشر و روزنامه‌نگار نمیدونم سیاسی و فلان و بیسار اینا داره میارتشون داخل برنامه‌اش. اینا همه استخدام فریلنس ایران اینترنشنال هستند. نیاز باشه تک تک اسامیشون هم میگم، تک تک اسامی رو میگم، ترسی هم ندارم. داره کار میکنه، مالیات داره میده، دزدی هم که نمیکنه، داره کار میکنه. این افراد خودشون سوالاتو مطرح یعنی طرح میکنن، خودشون میدن به مجری میپرسه، خودشون پاسخ میدن. هیچ وقت هم نمیاد که فلانی نمیدونم یه تعدادی رو میزنه ایران اینترنشنال یعنی استخدام ایران اینترنشنال هستند، اما دیگران رو مردم رو فریب میدن، عوام فریبی دارن میکنن. آخه ایکس رو که داری میاری نمیدونم روزنامه نگار محیط زیست و روزنامه نگار حقوق بشر، اینا قبل از ایران اینترنشنال چه رزومه ای داشته که این روزنامه کجا روزنامه نگاری کرده، کجا روزنامه نویسی کرده، کجا خبرنگاری کرده؟
از تو دامن مسیح به معراج رسیده. آره دیگه، نکنید این کارو. یه افرادی مثل من هستن که دنبال سود و منفعت و پول و اینجور چیزها نیستند. من زندگیم رو از یوتیوب میگذرونم. بله، خیلی هم خوشحالم که در این 2 سال گذشته از مدیای فارسی کشیدم بیرون. اصلا هم واسم ننگ و عار نیست که از ویوهای برنامه هم زندگیمو میگذرونم. شغلم روزنامه نگاریه. 20 ساله دارم کار میکنم. زمانی هم که در مدیای فارسی بودم، رسانه فارسی بودم، همین جوری بودم. واسه همین جام نبود. اهل دروغ نبودم، اهل ریا نبودم، اهل باندبازی هم نبودم و نیستم. از روز اول هم گفتم روزی اگر ببینم شاهزاده رضا پهلوی برخلاف منافع ملی داره کاری میکنه، خیلی محکم میستم. روزی اگر ببینم حلقه نزدیک شاهزاده رضا پهلوی دارن اشتباه رفتار میکنن و برخلاف منافع ملی دارن حرف میزنن و رفتار میکنن، مقابلشون میستم. هیچ ترس و واهمه ای هم ندارم. 90 میلیون نفر روبروم بیستن، من یک تنه جایی میستم که تصور میکنم حق است و به فردای کشورم ربط داره و فردای کشورم رو میسازه. تعارفی ندارم. در ادامه نمیدونم از زمانی که 1500 شروع کرد این حرفای تکراری رو بازنشر کردن و این اکت رو گرفتن، یه عده از فرقه جنون اومدن که آره این از خیلی وقت پیش مشکوک بوده. از زمانی که به نرگس محمدی حمله کرد غلط کردید. زمانی که نرگس محمدی حمله کرد همون زمان نیومدید صحبت کنید. چرا سکوت کردید اگه مشکوک بوده؟ بعد از کی تا حالا پرسشگرید از نرگس محمدی و انعکاس صدای خانواده های دادخواه شده حمله به نرگس محمدی؟ اصلا نرگس محمدی کیه؟ نرگس محمدی کیه؟ از کی تا حالا اون 1500 اومده رفتار و گفته های خانواده های آبان رو انعکاس داده که به نرگس محمدی نقدی زدن؟ این میشه حمله؟ وجی بکش بیرون. یا معنی حمله رو نمیفهمی؟ یا فکر کردی ملت نفهمن میتونید راحت عوام فریبی بکنید با استفاده از واژگان؟ نمیتونید ملت رو فریب بدید. بارها من خودم نقد زدم که آقا نمیدونم بچهای ملیگرا چرا هر چیزی میشه مرتب یکی از یکی دلخور میشه، یکی نمیدونم با یکی یه چیزی میشه، سریع میاد کف سوشال مدیا دعواتون رو میارید. چرا؟ بارها گفتم که چرا نمیدونم دعواهای فرقه جنون کف سوشال مدیا نیست، چرا فقط دعواهایی که بچهای ملی و ملیگرا دارن میاد کف سوشال مدیا؟ یک علتش اینه که آقا بچهای ملیگرا، من نقد میزنم به بچهای ملیگرا، اما یه جایی هم کارشون درسته. به این خاطر که آقا هر جایی که ببینند کسی احساس کنند برخلاف منافع ملی داره رفتار میکنه، میستند. دنبال منفعت و سود و مادیات و پول و باند و اینجور چیزا هم نیستند. دمتون گرم. هرچند که خیلی جا هم اشتباه به خاطر که احساسی رفتار میشه و به خاطر عدم آگاهی و عدم آشنایی با افراد و یا فریب خوردن بازی امنیتی ها میرن یه سری رفتارها میکنن که، ولی این که سری میان واکنش نشون میدن، نشون میده که آقا این بچه‌ها صادقانه برای ایران دارن میجنگند. چرا؟ چون که نمیان منفعت طلبی کنن، نمیان سود جویی بکنن، نمیان بگن که او الان هیچی نمیگیم به ضرر سامانه میشه. خیر، میگن آقا فردای ایران مثل 1500 و نمیدونم فرقه جنون و اینا رفتار نمیکنن. بگن اوکی تا الان صبر کردیم، از الان تا الانی نداریم. هر کس برخلاف منافع ملی صحبت کنه محکم باید بایستاد. تعارف هم نداریم. نکته بعد نمیدونم، حالا همین اضافه کاندوم ملت نوچ و پوچهای علی نژاد اومدن نمیدونم توییت زدن که نمیدونم 1500 دست سعید افکاری و ایناست. چرا الان داری میگی؟ مگه این همه نیومدید در مورد اکانت های ناشناس و عدم لو دادن اکانت های ناشناس خودتون مگه نیومدید روزه خوندید تو حمله کردید به ملی او ملی گرایان دنبال فاش کردن اکانت های نمیدونم ناشناس هستن؟ مگر نه یکی از کارمندان سابق شبکه تلویزیون من تو اومده و پرسید آقا 1500 دست کیه اومدید بهش حمله کردید؟ او این به دنبال نمیدونم افشاگری ماست که به دست اطلاعات سپاه بده. پس الان چطور خودتون دارید میاد میگید دست من؟ که نمیدونم دست سعید افکاری هست یا نه و واقعا هم اطلاع ندارم. اگه داشتم مطمئن باشید میگفتم. پس چطوره که الان خودتون دارید
لو میدید. هر کاری که شما بکنید خوبه، چون براباند دارید، سایبری هستید، نمیدونم سایبری دارید، پول دارید، فاند دارید، اینجوری دارید. از زاویه‌ای چرا وارد میشید که به نفع خودتون باشه؟ و اما در پایان چند تا پرسش رو مطرح میکنم. امیدوارم که این پرسش ها رو مردم از خودشون بپرسن. کسانی که طرفدار فرقه جنون هستند، شهروندان ناآگاه هستند و تصور میکنن فرقه جنون کنار ملته، این چند تا سوال خیلی خوب از خودشون بپرسن در مورد 1500. آقا 1500 از الان، یعنی تو این 48 ساعت بخش عظیمی از 57 ها و فرقه جنون و دار و دسته علی نژاد و اینا دارن میگن 1500 از اول امنیتی بود. اگر از اول امنیتی بود شما بیخود کردید اومدید پروموتش کردید. اگر از اول امنیتی بود غلط کردید اومدید داخل رسانه های فارسی زبان سعودی بهش مشروعیت بخشیدید که ملت واسش فیلم و عکس بفرستند. اگر از اول امنیتی بوده و شما میدونستید که خودتون بخشی از اون سیستم امنیتی هستید، مردم آگاه باشید. اگر اینطوری بود اینا خودشون بخشی از سیستم امنیتی هن. این یه عده دیگه اومدن گفتن که نمیدونم 1500 در اول خوب بوده و دست بچهای ایران بوده و بعد افتاد دست بچهای ایران بوده. تو ایران اطلاعات سواره. چطور شما خودتون رو فعال سیاسی میدونید بعد اومدید به یک صفحه‌ای مشروعیت بخشیدید که اطلاعات میتونسته روش سوار باشه؟ نه 1500 چون داخل ایران بوده الان اطلاعات سوار روش دست اطلاعات سپاس. شما بیخود کردید به صفحه مشروعیت بخشیدید که اطلاعات سپاه بتونه روش سوار بشه. چرا جون ملت واسهتون اهمیت نداره؟ چرا با جون ملت بازی میکنید؟ اگه نمیدونم 1500 امنیتی بود و دیگه امن نیست زمانی که ازش بهش مشروعیت دادید و ازش نمیدونم سود میبردید در راستای خفه کردن اعتراضات، تظاهرات ها و فیلم هایی که ملی گرایان از داخل ایران میفرستادن و اعتراضات و تظاهرات هایی که بیرون میذاشتن، اون زمان امن بوده واسهتون چون که با شما بوده. الان امن نیست. الان چیش امن نیست؟ چون دیگه با شما نیست. آقا اگر اینطوریه که برید جلو بوق بزنید. شما این کاره نیستید. فریب سیستم امنیتی و خوردید یا با سیستم امنیتی همکاسه اید که به باور من هر دوتاشه. همکاسه ای چون سیستم امنیتی درونتون نفوذ داره بیشتر از اون که خودتون باشید. امنیتی ها با شما هستن. دوم فریبتون داده تو بازی شرکت کردید. کسی که ابتدایی در این چیز رو نتونه درک بکنه و رعایت بکنه که بعد بره بوق بزنه. کار سیاسی نباید انجام بده. همون کمپین دار و فلان و بیسار و پول و از خون ملت و گریه و زاری و مستند بسازی گریه بکنید نمیدونم به شبکه من و تو بگی 15000 تا بده و از اینجور چیزا. فعالیت سیاسی و کار سیاسی و صدای ملت بودن یه چیزی میخواد که جرأتی میخواد. حالا ما تو شهر خودمون بهش میگیم خایه، داخل فرهنگ های دیگه بهش میگن جرأت، نمیدونم شهامت، هر کی یه چیزی میگه دیگه. صدای ملت بودن این چیزها رو میخواد، نه پول و فاند و منفعت و سود و اینا. و در پایان نکته پایانی ملت اینه: به صفحه هایی که مشخص نیست چه کسی پشت اونهاست اعتماد نباید کرد. آقا فعالیت سیاسی باید روشن باشه. 2 تا 4 تاست. این صفحه میخواد نمیدونم شهروند خبرنگاری کار بکنه، دمش گرم، بیاد بگه کی هستم، کجام. در سامانه ملی گرایی هم داشتیم دیگه. با داخل 2 سال گذشته به کرات گفتم جوانان محلات 7 آبان اومد گفت ما بیعت کردیم فلان، بعد گندش در اومد که جوانان محلاتی نبوده، اون همه جوان لاکار رفتن. 7 آبان پاسخگو نبود، دشمن ما هم شد و ما هم پرسشگریمونو کردیم. تعارفی هم نداریم. پرسش من فقط از فرقه جنون نیست. من جایی که ببینم ملی گرایان و نمیدونم کسانی که به ظاهر ملی گرا هستن و به ظاهر پشت شاهزاده رضا پهلوی هستن و اینا، جلو اونا هم وای میسم. تعارف ندارم من. هر چیزی که برخلاف منافع کشورم باشه و برخلاف مردم کشورم باشه من میستم. اصلا هم واسم فرقی نداره کی میخواد پشت اون قضیه باشه. تعارف نداریم ما. فردای کشورمون رو میخوایم بسازیم. ساخت فردای کشورمون با منفعت و سود و چاکرم نوکرم و اینا نیست که مشتی. اصلا از این تعارفا نداریم.
و این پرسش رو مجدد میگم که تو ذهنتون مرور بکنید، از خودتون بپرسید، دنبال پاسخ هم نباشید. اینا پاسخگو نیستن، اینا به جز سفسطه، چرندگویی و ریاکاری هیچ کاری دیگه ندارن انجام بدن. و اون پرسش بزرگ اینه: چرا صفحه 1500 چه سرمایه‌ای برای فرقه جنون بوده که از لحظه‌ای که اومده این نوشته رو منتشر کرده اینگونه بروبان علی نژاد به جونش افتادن؟ همین. وگرنه روزانه این همه تمام تک تک مواردی که 1500 در این نوشته عنوان کرده، اصلا من هیچ صدها نفر، هزاران نفر طی سالهای گذشته در مورد علی نژاد بیشتر از این و واضح‌تر از این هم گفتن. در نهایت آقا، ملت شریف ایران، لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیای خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنن. من افتخار میکنم که سرمایه مجله تصویری سینما رکس تک تک شما هستید، چه کسانی که نگاه میکنن، چه کسانی که سوپر چت و تانکس میزنن. خیلی لذت میبرم از اینکه سرمایه گذار رسانه من حقوق من رو مردم کشورم میدن، نه کشورها و افرادی که به دنبال فاند و باند و تجزیه ایران هستند. مردم دلسوزی که به فکر فردای ایران هستند کارفرمای من هستند. لذت میبرم، عشق میکنم و خوشحالم بابت این. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.